با سلام و درودی دیگر. امروز میخوایم یک گزارشی از صعود و یکی از قله های بلند دیگر بامیان را خدمت شما تقدیم کنیم. این کوه که ارتفاع آن حدود 4800 متر است، در شمال شرق بامیان در مرز ولایت پروان، بغلان و بامیان قرار دارد و به طور کلی به نام کوه برفک نامیده می شود، چون اغلب سال از برف پوشیده است. بسیار خوب، ما از ششپول بامیان از نزدیک شهر ضحاک حرکت میکنیم از طریق دره شکاری یا به اصطلاح تنگی که بعد از ششپول به طرف شرق شمال شرق حرکت میکند شروع میکنیم. این در ششپول چندین راه است. راه راست به طرف کوتل آجگک طرف کابل میره، یک راه دیگه هم از تپه ها به طرف دره عراق، ولی آوشه یا سرپایین دره راهی است که به طرف دره شکاری میره. این راه تا دو آبی بلوله که آبی از کوتل شیبر میاد با آب بامیان دره بامیان یک جا میشه، یک مسیر قرار داره و بعد از او ادامه را به طرف کهمرد و به طرف بغلان در ادامه دره شکاری هست، ولی راه کابل از طریق کوتل شیبر به طرف راست تغییر مسیر میدهد. این سرک در سالهای اخیر پخته شده است و یکی از راههای اصلی بین کابل و بامیان است، ولی فعلا با توجه به وضعیت بهتر سرک کوتل آجگک اغلب سال به جز در زمستانهای پربرف مردم از کوتل آجگک میره، ولی در گذشته و مخصوصا در زمستانهای پربرف کوتل شیبر معبر و راه آسانتر و بهتری بوده و این هم یک راه بسیار تاریخی بین شمال و جنوب برای عبور از هندوکش است. هر شود خدمت شما که بعد از دو آبی بلوله اینجا شما تصاویری از این تنگی را هم میبینید. تنگی خودش هم جای بسیار زیباست، جای که آب بامیان میه، ولی بدیش این است که بسیار سنگریز داره. از طرفین بارها مردم و افراد توسط سنگریزها تلف شدن. از دو آبی به بعد به طرف کوتل شیبر در ابتدا ما تنگی بلوله را داریم. منطقه بلوله چندین قریه اینجا هست، البته در عراق هم همین طرف راهش از اینجا جدا میشه. اینجا هم یادتون باشه که پایین ترین جای بامیان هست یا گرم ترینش هست، یعنی ارتفاعش حدود 2200 متر. تا تنگی بلوله همین منطقه دو آبی و این دره‌ای که ما آمدیم گرم ترین جای بامیان است که به ندرت برف میگیره. ولی از تنگی بلوله که اکنون ما با اونجا میرسیم به بعد آب و هوا کلا تغییر میکنه، برفگیر است، زمستانهای سخت داره و خود تنگی بلوله هم یک جای بسیار زیباست که ما به خاطر کارهای زمینشناسی بارها و اونجا مراجعه کرده و مطالعات همراه با دانشجوها داشته. دلیلش این است که اینجا یک تشکیلات رسوبی خیلی جالب است دوره پالئوزوئیک است که فسیل های کمیاب 300 میلیون 400 میلیون ساله را داره از دوره پرمیان. فسیل های مانند برنج است و نام فوزولین که ما همیشه دانشجویان رو به اینجا می آوردیم و خود ما بارها برای مطالعات اینجا می آمدیم. و این منطقه البته چیزهای دیگری، آثار تاریخی دیگری مثل قلعه لخشوم و غار و چین خوردگی ها و اشکال عجیب و غریب زمین شناسی هم داره. بعد از تنگه بلوله مستقیم یک کوه بلند است و دره است به طرف منطقه به نام بیرگلیچ و قریه های دیگری که در پای همین کوه بلند است که از آخرین قریه هایی به اصطلاح بامیان در این منطقه هست. و در ادامه به طرف کوتل شیبر ما منطقه شنبول داریم، دهان شنبول و قریه شنبول آخرین جایی است که یک بازارک اونجا هست. البته ادامه قریه های به اصطلاح شیبر ادامه اون در است، ولی جاده به طرف کوتل شیبر طرف دست چپ
باز هم از یک تنگی به نام تنگی شنبول عبور کرده و یک جای مرتفع نسبتا هموار اما مرتفع نزدیک کتل شیبر ختم می شود. شما تصاویر از این منطقه را هم می بینیم. خاطرات بسیار زیادی از این منطقه داره. ما سفرهای زیادی مخصوصا در سالهای گذشته در زمستانهای پر برف این منطقه، در تابستانها سیلاب، سنگریز، از جمله این قریه بلوله و شنبول بارها دچار زمین لرزش و سنگریز بود که ما با اداره حوادث بارها با اونجا برای پیدا کردن راه حل به اون منطقه تلاش کرد. و بعد کوه بیرگلیچ است که کوه حدود 3300 متری در طرف چپ شنبول بین شنبول و بیرگلیچ است که منطقه هم خیلی جالب است برای مطالعات زمین شناسی. ما دانشجویان زیادی رو اینجا راهنمایی کردیم برای مونوگراف، حتی برای تزیز ماستری برخی از دوستان خارج تحصیل میکردن. بسیار خوب. بعد از شنبول واقعا منطقه سرد است، زمستانهای برفگیری دارد. ما از اینجا خاطرات بسیار زیادی داریم. نیاز است که برف از یک سرک یا جاده میشه پاک شود. در غیر از بسیار منطقه برفگیر است که شما تصاویر آن را میبینید. بعد از این منطقه نزدیکای کتل شیبر که در واقع خط تقسیم آب بین حوزه آبریز دریای بامیان یا دریای کندوز که با همون دریا میرزه و حوزه آبریز دریای غربند و در نهایت دریای کابل و پاکستان و به ایندوس میرسه، از همین کتل شیبر جدا میشه. ما سفر ما در روز 3 می 2019 یعنی 13 ثور همان سال بود که همراه با 3 نفر از دوستای ما، آنان یار محمد و علی احمد جان، این مسیر را دنبال کردیم. البته یکی دیگر از دوستا برای حمل و نقل ما موتر را تا اینجا آوردن و بعد در پروژه سرک سازی کار میکرد اونجا نگه داشت و شبم برای گرفتن ما آمد. دقیقاً از اینجا یک کمی بالاتر این گلایی آخره که میبینیم، پیچ آخر ما اینجا پیاده شدیم و برای ادامه مسیر به طرف سمت چپ از تیغه این کوه مرز بین بامیان و ولسوالی شیخ علی ادامه دادیم. شما تصاویر هوایی و زمینی از کتل شیبر را میبینید. البته ما از طریق هواپیما هم که سفر کردیم، از اینجا عکس‌ها رو گرفتیم. از شمال به جنوب که بیاییم، مخصوصا از ترکمنستان یا از هرات که میاییم، بعضی پروازها از بالای این کتل شیبر عبور میکنه. کتل شیبر ارتفاعش حدود 3000 متر است. میلش طرف بامیان کم است ولی به طرف شیخ علی یک مقدار شیب زیاد داره، ولی سرک نسبتا خوب است که در زمستان هم باز است. اغلب سال دچار مشکل خاصی نیست، حتی در شرایط برفی می شود از این طرف عبور کرد. بسیار خوب. ما 5 صبح از خانه حرکت کردیم، 6 صبح پای کتل بودیم و اینجا در اولین قله از این راههایی که میبینید حدود 8 صبح به اینجا رسیدیم. بعد از همین تیغه و راهمون ادامه دادیم به طرف بالا. حدود 8:09 در یک از همین قله ها ما یک استراحت کردیم، یک خستگی به اصطلاح گرفتیم و مقدار مواد غذایی و صبحانه رو مصرف کردیم همراه با یار محمد جان و علی احمد جان. شما تصاویری از این منطقه پایینی نزدیک کتل شیبر رو میبینیم که البته ما بعضی از اینا رو صبح زود و بعضی ها رو شب نزدیک 6 شب که از بالا آمدیم گرفتیم. یعنی سفر ما بسیار طولانی بود، نزدیک 12 ساعت کامل، نزدیک 50 کیلومتر راه را در این سفر طی کردیم. اگرچه نظر فنی زیاد سخت نیست ولی بسیار طولانی است. یکی از سخت‌ترین پیمایش های ما همینجا بود. در کوههای بابا و مراتب از این کوتاه‌تر است، هرچند که نظر فنی سخت‌تر است. شما این تصاویری از قسمت‌های پایین این کوه ها رو می‌بینید
ما از این تیغه ها عبور کردیم. پایین اوایل ثور 15 ثور هوا بهاری ملایم بدون برف، هوا هم گرم بود، بنابراین ما هم با لباس های تقریبا معمولی میبینیم که ما مثلا با شلوار لی اینا بودیم، ولی به هر حال کلاه و دستکش و کفش های نسبتا خوبی داشتیم. ولی کم کم در ارتفاع 3500 به بالا برف شروع شد و همطور شما از تصاویر هوایی میبینید این کوه همیشه از بامیان، از کوه بابا عنوان یک کوه سفید همیشه دیده میشه و نام کوه برفک. البته ولسوالی تالا و برفک پشت ازی است، خاطر نامش برفک است. اما در واقع این کوه غربی ترین قله بلند هندوکوش غربی است. بعد از البته ما کوههای بلندتری بالای 5000 6000 7000 در هندوکوش، در بغلان و پنشیر و بدخشان داریم، ولی اینجا این بلندترین قله هندوکوش غربی است و همطور که قبلا عرض کردم در موقعیت خیلی جالب بین سه ولایت بامیان و بغلان و پروان قرار داره. این طرف راست ما پروان است، چپ بامیان و پشت سرش دو دره تالا و برفک در بغلان قرار داره. بالاخره ما حدود ساعت 10-11 به برف رسیدیم. طور که شما در تصاویر میبینین که واقعا برف نسبتا تازه بود، بعضی جا نرم در پایین، ولی بالا نسبتا سخت و سرجه بود. کم کم بر ارتفاع نزدیک 4000 متری که رسیدیم باد بسیار تندی هم به وزیدن شروع کرد. اینجا تصاویر شما از پشت این کوه رو میبینیم که طرف تالا و برفک است. چند تا حوض خیلی جالبی داره، حوض یخچالی، و تقریبا میشه گفت یک یخچال دائمی است که آب زیادی تولید میکنه و کلا این منطقه اطراف از این کوه منطقه ییلاق جای خیلی مناسب است که مردم دو طرف بامیان، پروان و بغلان برای مالداری اینجا برای ایلاق میاد. به خاطر هم در تابستان اینجا بروبار زیاد است. ما در بهار پیش از این که اینجا گرم شود و ایلاق باشد و شلوغ باشد آمدیم، چون در به هر حال در تابستان اینجا ان لحاظ امنیتی هم چندان جالب نباشه. ما تصوری از این یخچال ها و پشتش طرف بغلان رو میبینیم. بالاخره ما نزدیک چاشت روز، یعنی حدود 12:30 1 بجه به بلندترین نقطه از این رسیدیم. ما البته خیلی وقت به نقاط برفی رسیدیم، اما هرچی که میرفتیم به نقطه اصلی نمیرسیم. 2-3 ساعت ما در این برف پیاده روی کردیم تا بالاخره بلندترین نقطه رسیدیم. واقعا یک قله بسیار پهن است، نظر فنی سخت نیست ولی پهن است، خیلی سخت است که همون نقطه بلند رو ما پیدا بکنیم. البته ما جی پی اس داشتیم، ارتفاعش نزدیک 4800 متر، یعنی 4780 متر است و باد خیلی تندی بود و ما دوستای ما از جمله یار محمد یک مقدار دچار کوه گرفتگی شده بود. اینا باد تندی هم میوزید، ما وقت زیادی نداشتیم. دوستا اینجا استراحت میکرد، ما یک نگاهی به او پشت انداختیم به طرف بغلان و عکس اینا گرفتیم و دوستا هم اینجا مقدار عکس و ویدیو گرفتن. متاسفانه در اون سالها ما با مشکل تکنولوژیکی حافظه موبایل یا مموری مواجه بودیم. موبایل ها آمده بودن، دوربین دیجیتال بود، اما مموری ها کفایت نمیکرد که ما ویدیوهای طولانی به این منطقه بگیریم و فرصت هم نبود. البته عکس ما زیاد گرفتیم. شما تصاویر از بالای قله را که آخرین لحظات قبل از آمدن همراه یار محمد جان و علی احمد جان گرفتیم را هم میبینیم. هر شود که در این سفر که نزدیک 12 ساعت و 50 کیلومتر طول کشید، دوستای ما یار محمد و علی احمد جان بسیار واقعا اذیت شدند که ما لازم است از اونها، از زحمات از اونها تشکر بکنیم. این دوستا در سفرهای دیگری هم همراه ما بودن. از دوستان ما در زمین شناسی بامیان بودن که فارغ تحصیل شدن و انجینیرهای خوبی هستن که انشالله برایشان آرزوی موفقیت میکنم. بسیار خوب، ادامه صحبت ها را همینجا میگذاریم و شما را به دعوت یک ویدیوی کوتاهی که یار محمد جان و علی احمد جان گرفته دعوت میکنیم و چنین تصاویر به یاد ماندنی دیگری از این قله را.
مرز بین 3 ولایت. کدام ولایتو؟ بغلان هست، فرمان، بامیان. بغلان، پروان، بامیان. الله برفک. خب دیگه پروان. بامیان. کجا بامیان؟ بامیان کدام طرف؟ این طرف کدام طرفه؟ این طرف طلا برفک. ها این طرف طلا برفک ها؟ همین طرف چیه؟ چی؟ شیخ علی. شیخ علی. ها خطا نشید سر خطرناک. نمیشه. بس سو کجا ماری دیگه؟ بازی کافی تلفن. چیه؟ حافظه تلفن.